امشب در 24 خبر فوری سوخت ایرانی در ماشین نظامی ارتش ایالات متحده. سناتور جونی ارنست به ایران اینترنشنال گفته که دریافت ارتش آمریکا نفت پالایش شده ایران را در کره جنوبی خریداری می‌کرده. جزئیات ماجرا تا لحظاتی دیگه با آرش علایی. ایران و $10 میلیارد مبادله تجاری در سال. وال استریت ژورنال از کمک بانک‌های جهانی به ایران برای دور زدن تحریم‌ها و تقویت توان هسته‌ایش خبر داده. آمریکا در تاریکی اطلاعاتی. CNN در گزارشی مدعی شده عملیات‌های اسرائیل در ایران بدون اطلاع و هماهنگی با آمریکا انجام میشن. و اعلام نتایج انتخابات مقدماتی میان دوره‌ای در 5 ایالت آمریکا. نمایندگان مورد حمایت ترامپ در 3 ایالت رقابت کردند. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرهزاد. سلام و وقت بخیر. برنامه رو با خبری فوری شروع می‌کنیم. دقایق پیش در سنای آمریکا سناتور جونی ارنست به خبرنگار ما آرش علایی گفته که به تازگی دریافته که ارتش ایالات متحده از نفت ایران استفاده می‌کرده. این در حالیه که فروش نفت ایران تحت شدیدترین تحریم‌های ایالات متحده است. این پاسخ سناتور ارنست به آرش علایی. نفت خام از منابع ایرانی تامین میشه و از اونجا به پالایشگاه‌هایی در کره جنوبی و ژاپن برای تصفیه میره. این همون نفتیه که ارتش آمریکا ازش استفاده میکنه، درسته؟ شما کی از این مسئله خبردار شدید؟ بله، ما اخیراً متوجه شدیم و به همین دلیل این مسئله بخشی از قانون مجوز دفاع ملی بود. فکر میکنید چطوری میشه این رو متوقف کرد؟ ما باید منابع انرژی دیگه‌ای پیدا کنیم و این درخواستی که من مطرح کردم و در قانون مجوز دفاع ملی هم به تایید رسید. مسئله‌ای که وزارت دفاع رو ملزم میکنه تا در مورد امنیت منابع انرژی و سیاست‌های اون مطالعه بکنه و منابع انرژی دیگه‌ای رو پیدا بکنه. گفته میشه ایران میلیون‌ها بشکه نفت به چین میفروشه و چین اونها رو ذخیره میکنه. فکر میکنید آمریکا چجوری میتونه این اقدام رو متوقف کنه؟ من نمیدونم که میشه اون رو متوقف کرد، ولی قطعاً میتونیم راهی پیدا کنیم که چین رو تحت فشار قرار بدیم. اما این هم کار خیلی سختی خواهد بود چون مشخصاً ایران و چین راه خودشون رو دارن. ولی اون کاری که ما باید انجام بدیم اینه که منابع انرژی خودمون رو توسعه بدیم و فکر میکنم توی کنفرانس هم شنیدید این برای ما خیلی مهمه که در عرصه انرژی مستقل باشیم و ظرفیت‌های صادرات خودمون رو که در گذشته و قبل از اینکه رئیس جمهور بایدن روی کار بیاد خیلی زیاد بود دوباره تقویت کنیم. صحبت‌های سناتور ارنست بود با همکارم آرش علایی. این سناتور در جلسه سنا همچنین گفته که تنش‌های نظامی بین آمریکا با ایران یا چین میتونه تاثیرات فاجعه باری بر تولید سوخت این کشور بذاره و خواستار استقلال منابع انرژی در آمریکا شده. خود آرش علایی از کنگره با ماست با جزئیات بیشتر. آرش، به یاد ندارم که هیچ قانونگذار آمریکایی، هیچ مقام رسمی آمریکایی تا به حال چنین اظهار نظری در مورد خرید نفت ایران کرده باشه. و بعد جالبیش این است که نشون دهنده این است که نه تنها نفت ایران فروخته میشه به بیشتر از اون چیزهایی که ما تا حالا قبلا میدونستیم، بلکه این نفت در کشورهایی که متحد ایالات متحده هستند پالایش میشه و بعدم توسط بعضی از کانترکترها یا شرکت‌هایی که به صورت قراردادی با ارتش آمریکا کار میکنن این نفت فروخته میشه و استفاده میشه در ناوگان ارتش آمریکا. و این در ابتدا بگم این یک جلسه کنفرانس خبری 2 حزبی بود که من هر هفته شرکت میکنم. خانم جونی ارنست وقتی خودش صحبت میکرد در مونولوگ خودش خیلی کوتاه به این مسئله اشاره کرد که برخی از نفتی که ارتش ما استفاده میکنه منابع اصلیش از ایران و روسیه تامین میشه. و من دویدم در کریدور بعد از اینکه ایشون خارج شدن و ازشون پرسیدم که منظورش چیست. اونجا اون مکالمه خیلی کوتاهی که شما شنیدید بین من و سناتور جونی ارنست اتفاق افتاد و ایشون گفتش که طبق تحقیقات اخیر به نظر میاد که این اتفاق مدت زیادی رو که داره صورت میگیره، یعنی نفت ایران توسط شرکت‌های قراردادی خریداری میشه، توسط پالایشگاه‌های کشورهای ثالث پالایش میشه و بعد به ناوگان ایالات متحده آمریکا فروخته میشه. برای اینکه برای بیننده هامون هم روشن بکنیم، همونطور که خودت هم گفتی به نظر نمیاد که خریداری مستقیمی شده باشه، اما احتمالاً شرکت‌های کره‌ای نفت ایران رو خریدن، پالایش کردن و بعد به شکل واسطه‌ای به ارتش ایالات متحده آمریکا فروختن. این همزمان هست با این گزارش وال استریت ژورنال که یک کم دیرتر بهش خواهیم پرداخت در مورد دور زدن تحریم‌های ایران توسط و کمک بانک‌های بین‌المللی به ایران. میدونم در این مورد هم سوال پرسیدیم. بله، از رهبر اقلیت مجلس آمریکا سناتور میچ مک‌کانل پرسیدم
در مورد گزارشی که شما اشاره کردید در مورد گزارش نشریه وال استریت ژورنال که این نشریه پرداخته به یک در واقع تلاش گسترده جمهوری اسلامی از طریق بانک‌های بین‌المللی، بیشترشون ترکیه‌ای هستن یا از امارات هستن یا چینی هستن، اما به نظر میاد اسم بانک‌های غربی هم در این وسط به میون اومده و وال استریت ژورنال میگه که حداقل 61 حساب کاربری رو و مقدار گردش مالی که در اونها بوده رو بررسی کردن، سر به میلیاردها دلار میزنه. سناتور میچ مک‌کانل پرسیدم اگر واقعا جمهوری اسلامی میتونه همین الان هم با هزینه بالاتر تحریم‌های ایالات متحده رو دور بزنه، دیگه چه لزوم داره که بخواد وارد قرارداد با ایالات متحده بشه و بخواد بعضی از اون در واقع جاه طلبی های اتمی خودشو کنار بذاره وقتی که ایران میتونه دسترسی داشته باشه به بازار جهانی. و آقای میچ مک‌کانل گفت هنوز این گزارش رو ندیده، اما گفت اون چیزی که در مورد قرارداد اتمی و مذاکرات قدرت‌های جهانی با جمهوری اسلامی است به نقطه حساسی رسیده و بسیار هم خطرناک است. این در حالی است که همونطور که میدونیم هفته دیگه هم جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا سفری خواهد داشت به اروپا، میره به مادرید در اجلاس ناتو شرکت بکنه و بعد از اون هم ماه آینده به سمت منطقه خاورمیانه خواهد اومد و به عربستان سعودی و به اسرائیل سفر خواهد کرد و تمام این مدت ایالات متحده سرگرم این خواهد بود که پیمانهای نظامی خودش رو با کشورهای متحدش محکم‌تر کنه. ممنونم از آرش علایی در کنگره آمریکا. اگر همین الان به ما پیوستید، خبر فوری رو داریم دنبال می‌کنیم که سناتور جونی ارنست از حزب جمهوری خواه کمی پیشتر به همکارم آرش علایی گفت مبنی بر اینکه به نظر میاد ارتش ایالات متحده آمریکا در آسیا بخشی از نفتش رو از منابع ایرانی تامین کرده، به طور غیر مستقیم به نظر میاد که پالایشگاه‌های کره جنوبی نفت ایران رو تصفیه کردن و بعد به پیمانکارانی فروختن که به ارتش آمریکا این نفت رو ارائه دادن. ممنونم از آرش علایی در کنگره آمریکا. همزمان همونطور که آرش هم اشاره کرد، وال استریت ژورنال در گزارشی مدعی شده شماری از مؤسسات مالی مهم جهانی برای دور زدن تحریم‌ها به ایران کمک کردند. بنابراین گزارش جمهوری اسلامی از طریق شبکه‌ای از شرکت‌های نیابتی و صرافی‌ها سالانه ده‌ها میلیارد دلار مبادلات تجاری انجام داده. گفته شده این شبکه در 10 سال گذشته از طریق خدمات بانکی از چین و کشورهایی در خاورمیانه و همینطور مراکز مالی در کشورهای غربی قادر به کاهش تأثیر تحریم‌ها و تقویت برنامه هسته‌ایش بوده. همکارم سمیرا قرار اینجا با ماست و جزئیات بیشتر این گزارش رو دنبال کرده. همیشه میدونستیم که ایران از شرکت‌های نیابتی استفاده میکنه، از صرافی‌ها استفاده میکنه. چه نکته جدیدی در این گزارش هست و چقدر نشون میده که این حجم تعاملات چقدر بالا بوده؟ ببین فردا دقیقاً همیشه میدونستیم. همین روز 27 اسفند واقعاً چند ماه پیش بود، 3 ماه پیش بود که وال استریت ژورنال گزارش مشابه دیگری منتشر کرد راجع به شبکه پولشویی در ایران و اینکه اصلا چجوری اقتصاد ایران کاملا داره الان روی این شبکه نیابتی پولشویی بنا شده و داره میچرخه. اما این گزارشی که امروز منتشر شده با مثال، یکی از تفاوتاش این هست که یکی از نکات مهم این گزارش این است که 2 تا مثال عمده رو ذکر کرده در رابطه با بانک HSBC هولدینگ که یک بانک بریتانیایی ولی شعبه‌های بسیار گسترده در همه جای دنیا داره و بانک دیگر هم استاندارد چارتر هست که اون هم البته سالهای گذشته حدود شاید سال 93 فکر میکنم یا 91 یک سری جریمه شد به خاطر دقیقاً HSBC هم اگه یادت باشه 1-2 میلیارد دلاری در نیویورک جریمه شده بود. آره من اون رو یادمه که قرار بود که یکی از مؤسسات مالی نیویورک یعنی ناظر مالی نیویورک چون فدرال نبود راجع به این بانک تصمیم بگیره، اما جریمه رو نمیدونستم. مثال ها بسیار زیاده در رابطه با بانک‌های که جریمه شدن. ING هلند بود که مبلغ فکر کنم 619 میلیون دلار به خاطر تجارت با ایران جریمه شد. بزرگترینش مال BNP پاریبا فرانسه هست که نزدیک 9 میلیارد دلار جریمه شده بود. اما فرداد برگردیم به گزارش وال استریت ژورنال. پس این 2 تا بانک رو مشخص اشاره میکنه. اینها چی کار میکنن؟ این 2 تا مثالی که وال استریت ژورنال زده شعبهشون در هنگ کنگ، یعنی هر 2 بانک بریتانیایی شعبه هاشون در هنگ کنگ حسابهایی رو باز کردن برای شرکت های سوری هنگ کنگی. اما این شرکت های سوری یا شرکت های حالا نیابتی اینها
پس خودشون وابسته هستند به جمهوری اسلامی ایران. در رابطه با استاندارد چارتر، مثالی که آمده در ژانویه 2021 شعبه هنگ کنگ این بانک یک حسابی رو باز کرده که اون حساب متعلق بوده به شرکت ملی نفتکش ایران. در رابطه با HSBC 2 شرکت هنگ کنگی بوده به اسم اسکوفیلد که این شرکت در ژوئیه 2020 حدود 2 سال پیش اومده با یک شرکتی، در واقع این اسکوفیلد یک محصول پتروشیمی که در صنایع پلاستیک بوده، این رو فروخته به یک مرد هندی به مبلغ $170 میلیون و بعد روشن شده که این اسکوفیلد پشتش صنایع پتروشیمی خلیج فارس بوده. روزی که فکر میکنم هفته گذشته صحبت میکردیم در رابطه با تحریم‌های خزانه‌داری علیه پتروشیمی، راجع به خلیج فارس صحبت کردیم، بزرگترین تولید کننده پتروشیمی در ایران هست. اما نکات مهم دیگری که داره، سازوکار این داد و ستد رو وال استریت ژورنال توضیح داده بر مبنای اسنادی که به دست آورده از بانک‌ها، گردش‌های حساب‌های بانکی یا مثلا مدارک شرکتی یا منابع اطلاعاتی، منابع دیپلماتیک، منابع خود داخل ایران. این سازوکار رو توضیح داده، با گرافیک توضیح داده که چطور در بین خریدار و فروشنده وقتی که داریم راجع به ایران و مسئله پولشویی و دور زدن تحریم صحبت می‌کنیم، یک واسطه‌ای وجود داره که وال استریت ژورنال میگه اسمش از مرکز تهاتر الکترونیک که وابسته است به بانک مرکزی ایران، به این معنی که وقتی که یه محصولی فروخته میشه توسط یک صادر کننده ایرانی در بیرون از ایران خریداری میشه، پول به شکل یورو، به شکل دلار، چیزایی که همش تحریم است، دلار مخصوصا تحریم است در ایران، این پول وارد مرکز تهاتر میشه. مرکز تهاتری که در واقع پوششش صرافی ایرانی خارج از ایران، و بعد این پول هرگز وارد ایران نمیشه. نکته جالب این گزارش اینه که این پول وارد ایران نمیشه و دست جمهوری اسلامی نمیرسه. توسط مرکز تهاتر به شکل حالا کردیت یا همین پول ارز داده میشه به وارد کننده ایرانی و بعد وارد کننده ایرانی میتونه کالا خریداری کنه، بگیره. در واقع همون صرافی در اندازه بسیار بزرگتر، در اندازه حکومتی. دقیقاً. اینها نکات مهمی هستش که در این گزارش اومده. پس پول وارد ایران نمیشه و فقط اشاره بکنم که این بخشی از اقتصاد مقاومتی هست که ایران داره. در 10 سال گذشته نمونه عالی داره محسوب میشه. اگر یاد باشه روسیه هم در ماه‌های اخیر گفته بود که میخواد بره از ایران یاد بگیره که چجوری تحریم‌ها رو دور بزنه. احمد علوی، استاد دانشگاه و پژوهشگر اقتصادی هم از استکهلم، به ما پیوسته تصویرش رو پشت سر من می‌بینید. آقای علوی، میخوام اینو ازتون بپرسم که مشخص نیستش که این بانک‌ها آیا عامدانه با آگاهی این کارو کردن یا از ناآگاهی بوده. همین الان شما میدونید در بیشتر بانک‌های بزرگ دنیا وقتی شرکتی میخواد حساب باز بکنه، این KYC یا مشتریتان را بشناسید فرمی که میدن بعضی اوقات 70-80 صفحه است. چقدر واقعا ممکن هست در این 100 خورده محدوده قضایی دنیا این همه بانک‌های بین‌المللی و شیوه هایی که ایران استفاده میکنه مثلا از ملیت‌های دیگر استفاده میکنن که شرکت‌ها رو تأسیس بکنن، واقعا چقدر این بانک‌ها مثل HSBC و استاندارد چارترد و دیگران میتوانن پیدا بکنن که این شرکتی که مثلا در رأس الخیمه هست آیا به سپاه پاسداران وصل هست یا نیست؟ ابتداً خدمت شما بگم که این بانک‌ها البته به هر حال خصوصی هستند و منافع اونها این است که هر کاری رو که سودآور باشه بکنن در چارچوب قانون، اما قوانین دارای خلأ است و همچنین مکانیزم‌های کنترل دارای خلأ. بخشی از این دور زدن تحریم‌ها آگاهانه است و البته براش مدارک سوری درست میشه، اما بانک‌ها اگر بخواهند کنترل بکنن این مکانیزم‌ها یا این سازوکارها و همچنین انطباق قوانین بر رویکردهاشون، البته میتوانند. واقعا میتوانند به نظرتون آقای علوی؟ میخوام بپرسم چطوری. مثلا من الان یه شرکتی دارم، مثلا فرض بفرمایید در همون رأس الخیمه، میرم در بانک HSBC در رأس الخیمه میگم میخوام حساب باز بکنم. خودم هم که پاسپورت ایرانی دارم نمیرم، میدم مثلا یک دوست هندی، یک دوست بریتانیایی میره حساب رو باز میکنه. این بانک مگه چقدر منابع داره که بره پیدا بکنه که واقعا این ته این داستان به کجا وصل میشه؟
از قضا در عرصه بین‌المللی نظام بانکی، نظام بانکی جهانی باید گفت که این کنترل ها وجود داره و حتی شرکت هایی وجود دارن که میتونن این اطلاعات رو کسب بکنن. اصلا برخی از شرکت ها کارشون اینه که این اطلاعات رو جور بکنن و در اختیار بانک ها بذارن. بنابراین حتی اگر بخوایم خیلی منصفانه قضاوت بکنیم، با 1% از خطا میتوان تمام این مکانیزم ها رو کشف کرد و دور زدن رو کشف کرد. و البته این چون در چارچوب منافع این بانک ها نیست، بانک ها آگاهانه یا با جور کردن اسناد سعی میکنن دور بزنن، چون اونها موظف نیستن که منافع دولت امریکا یا منافع این دولت یا اون دولت را حفظ بکنن. بنا به قانون اونها باید منافع سهامدارانشون حفظ کنن و اونها با تمسک به همین در واقع حربه قانونی تلاش میکنن با همه ابزارهایی که در خدمتشون دارن این کارو بکنن و به یاد بیاریم البته این اقدامات هزینه بسیاری داره و این هزینه به عهده حاکمیت ایرانه. بنابراین بانک‌ها با طیب خاطر و با انداختن این هزینه‌ها به دوش حاکمیت ایران این کارها رو میکنن و حتی توی مواردی ما شاهد هستیم که شرکت‌های مشاوری هستن که این کارو میکنن. برای اینکه من یک نمونه رو خدمت شما بگم، صرافی‌هایی که در استکهلم سوئد فعال هستن، از همون موقع که تحریم‌ها شروع شد اینها پلیس هر 2 هفته یک بار یا چند هفته یک بار اینا رو کنترل میکرد، چون پلیس آگاهی داشت که از این صرافی‌ها استفاده میشه. و از قضا خدمت شما بگم که بیشتر مالکین این صرافی‌ها اتباع ایران یا کشورهای اروپایی نبودن، بلکه از کشورهای حاشیه جنوبی خلیج فارس تا کشورهای خاورمیانه بودند. اما علیرغم تلاش‌های پلیس برای کنترل این مکانیزم‌ها و این دور زدن، پلیس موفق نشده و به دلیل خلأ قانونی، به دلیل اینکه مکانیزم‌ها بسیار پیچیده است و البته در چارچوب منافع بانک‌ها هم است که به گونه‌ای چشم خودشونو ببندن. کما اینکه در مورد صادرات نفت هم خود شما هم ما می‌دانیم که بعد از آمدن دولت جدید بر سر کار در امریکا، اونها آگاهانه و البته با اغماض تلاش کردن که چشمشون رو ببندن به صادرات نفت و چنین کاری کردن که الان شما نمونه‌هایی از اونها رو به هر حال مطرح کردید. اما این چیزی نبوده که پنهان باشه، چه از سوی رسانه‌ها یا حتی خود منابع دولتی، بلکه این اقدام آگاهانه بوده برای اینکه امتیازی داده بشه حاکمیت، شاید اون برجام احیا بشه. ممنونم از شما احمد علوی از استکهلم و اینجا در استودیو همکارم سمیرا قرایی. خب اجازه بدید بریم به کمی دورتر از همینجا در واشنگتن دی سی. تصاویری زنده داریم از نشست خبری کاخ سفید که هر روز کم و بیش برگزار میشه. کارین ژان پیر در حال گفتگو با خبرنگاران. اجازه بدید بشنویم. فکر بکنه و در موردش بسیاری از تصمیم‌ها گرفته شدن، همینطوری که شما بحث کردین. رئیس جمهور این رو با تیمش بحث کرده، بررسی کرده. در حال حاضر چیزی نیست که ما بتونیم با شما در اشتراک بذاریم. هیچ وضعیت زمانی مشخصی وجود نداره. جدول بندی زمانی تصمیم گیری شده و خواهد شد. من یه سوالی دارم در مورد افغانستان و در مورد کمک‌های انسان دوستانی که به اونجا میشه. CBS یک گزارش‌هایی داشته چند روز پیش که نشون میده که افغان‌ها که در واقع برای این کمک دریافت این کمک درخواست دادن، 90%شون در واقع 90% متقاضی‌ها برای این برنامه در واقع رد شده. آیا هنوز این برنامه وجود داره و دارن کمک میکنن؟ هنوز آیا این برنامه کار میکنه که بتونیم اونا رو بیرون بیاریم، کسایی که کمک کردن؟ ما این گزارش‌ها رو داریم نگاه میکنیم، آگاه هستیم از این گزارش‌ها. ما نمیخوایم در حال حاضر به صورت عمومی در موردش صحبت کنیم، در محل عام در موردش صحبت کنیم. من به یک در واقع چیزی رو بهتون میگم که چطور این کار میکنه. این در واقع تلاشی که بر اساس کمک‌های انسان دوستانه و جدا از مسئله پناهندگی هست، این در واقع کمک انسان دوستانه هست. یک سری در واقع معیارهایی داره که اون کسی که متقاضی باید بتونه به این در واقع معیارها رو داشته باشه که بتونیم بهشون کمک بکنیم. این برنامه جدایی هست از برنامه پناهندگی. این در واقع برنامه پناهندگی یک چیز دیگه هست که روش‌های متفاوتی داره برای اینکه
کسایی که بیان اینجا. اما این برنامه دیگه همچنین یک مسائلی رو دیگه‌ای رو داره، یک سری شرایط دیگه‌ای رو داره که در مورد اینه که چطوری افغانستان در واقع ترک میکنن. به همین دلیل در اینجا یک سری مسائلی پیش اومده که باعث شده که ما این مسائل رو با هم قاطی بکنیم. این یک تلاشی هست که در واقع در طول تاریخ وجود نداشته. ما همچنین بیشتر از همه جاهای دیگه وارد کردیم و به همین دلیل داریم و همچنین داریم ادامه میدیم خوش آمدگویی میکنیم به افغانستانی ها و اونها رو در واقع اینجا پناه خواهیم داد. یک روندی رو در واقع شروع کردیم، یک روندی رو که در واقع کسایی که واجد شرایط هستن که بتونن به اینجا بیان به عنوان پناهنده یا به صورت وضعیت مشخصی که براشون در نظر گرفته شده. بله ما داریم مطالعه میکنیم گزارش رو. خب بخشی از کنفرانس مطبوعاتی روزانه کاخ سفید رو میشنوید که در حال برگزاری است. برگردیم به خبرهای اصلی برنامه. برخلاف سالها همکاری نظامی امنیتی بین آمریکا و اسرائیل، گفته شده که اسرائیل مدت هاست عملیات‌های نظامی علیه ایران رو به کاخ سفید اطلاع نمیده. شبکه تلویزیونی CNN در گزارشی مدعی شده اسرائیل مدت هاست دولت آمریکا رو در بیخبری اطلاعاتی درباره ایران گذاشته و عملیات‌های نظامیش رو به تنهایی انجام داده. عملیات اسرائیل علیه صنایع و افراد مرتبط با برنامه‌های هسته‌ای پهپادی و موشکی ایران در ماه‌های اخیر از جمله این عملیات‌ها بوده. به اشتراک نذاشتن اطلاعات بین دستگاه‌های امنیتی اسرائیل و آمریکا برخلاف سنت معمول چند دهه همکاری امنیتی بین دو کشور. اسرائیل در سالها و به خصوص ماه‌های گذشته عملیات‌های مخفی زیادی در داخل ایران انجام داده. میر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو با ماست. آقای جاودانفر، چه می‌بینید دلیل این تاریک نگه داشتن آمریکا رو در مورد مسائل امنیتی در ایران؟ فکر می‌کنید یک چراغ سبز کلی دادن و دیگه مورد به مورد باشون چک نمی‌کنن، یا یک اختلافی وجود داره که آمریکایی‌ها رو در جریان نمی‌ذارن؟ البته من میتونم فرض کنم، من در حقیقت رو واقعا نمیدونیم. احتمالش وجود، یکی از احتمالات این هستش که اگه فراموش نکنیم حدود 3 ماه پیش بود که دولت آمریکا به روزنامه نیویورک تایمز گفتش که اسرائیل مسئول حملات گزارش شده بوده و این باعث خشم بعضی از مسئولان در اسرائیل شد. این میتونه یکی از دلایل باشه. یه دلیل دیگه هم میتونه این باشه که خب بله، همونطور که شما گفتید اسرائیل چراغ سبز گرفته ولی در این حال آمریکا رو در جریان نمیذاره، چون نمیخواد که آقای بایدن نمیخواد که این نوع حملات گزارش شده به روند دیپلماسی و مذاکرات بین ایران و بین آمریکا و جمهوری اسلامی ایران صدمه بزنه. ولی یکی از کسانی که کم و بیش نزدیک است به همین دولت فعلی ایالات متحده آمریکا چندی پیش به من گفت که یک توافق کلی وجود داره، من فقط نقل قول میکنم از اون، که اسرائیلی‌ها تأسیسات هسته ایران رو یا چیزایی که مستقیما به برنامه هسته مرتبطه در این روزهای اخیر آسیب نزنن. اگرم دقت کرده باشید معمولا جاهایی رو زدن که مربوط به سپاه پاسداران هست، به برنامه‌های نظامی هست، به برنامه‌های پهپادی هست. یعنی حتی در این تاریکی هم به نظر میاد که یک توافق کلی وجود داره در مورد اینکه چرا بزنیم و چه چیزی رو نزنیم. جالبه، نه اتفاقا چیزی که شما گفتید میتونه واقعا درست باشه. بله ببینید، مسئله دیگری هم که وجود داره، اخیراً در اسرائیل برنامه اتمی ایران تنها تهدید نیستش، برنامه موشکی به خصوص موشک‌های نقطه زنی که به حزب الله جمهوری اسلامی ایران منتقل کرده، اون هم تهدید شده به یک خطر بسیار جدی برای اسرائیل. چرا؟ چون آقای حسن نصرالله خودش مستقیما و واضحاً تهدید کرد که در جنگ آینده ایشون تأسیسات اتمی در شهر دیمونا در اسرائیل رو هدف خواهد گرفت. و خب یک حساب کنید شما یک موشکی که بخوره به یک تأسیساتی که در اونجا در تمام دنیا میدونن که کارهای اتمی داره انجام میشه، شما میدونید که چقدر این میتونه به شهروندان اسرائیل صدمه بزنه. آقای نصرالله در یک مقطع دیگه هم گفتش که در یک جنگ احتمالی ایشون میشه گفت انبارهای کلورین در شهر حیفا رو هدف خواهد گرفت و اسرائیل مجبور شد اون رو خالی بکنه از این ترس. خب
اینم مسئله این وقتی که این برنامه موشکی رو هم نگاه کنیم، جمهوری اسلامی با برنامه موشکیش میتونه واقعا امنیت اسرائیل رو به خطر بندازه و اینم میتونه یک دلیل دیگری باشه چرا که اسرائیل بر اساس گزارش‌های مطبوعات این نوع تکنیسیان‌ها و متخصصین برنامه موشکی ایران رو هدف گرفته. آقای جاودانفر جای نرید، میخوام در مورد موضوع دیگه هم باهاتون صحبت بکنم و اون وضعیت سیاسی در اسرائیل هست. خبر دارید احتمالاً یائیر لاپید 58 ساله از هفته آینده نخست وزیر اسرائیل میشه. پدرش یوسف لاپید بازمانده هولوکاست و سیاستمداری سکولار بود که گفته میشه از مخالفت با خاخام‌ها لذت می‌برده. لاپید جوان که به روزنامه‌نگاری علاقه‌مند بود، تحصیلات دبیرستانیش رو تموم نکرد. او در دوران سربازی خبرنگار ارتش اسرائیل بود. بعد از پایان سربازی به تلویزیون راه پیدا کرد و کم کم تبدیل به ستاره و مجری برنامه تلویزیونی به اسم اسرائیلی بودن شد. برنامه تلویزیونیش از نظر سیاسی میانه‌رو و مخاطبانش طبقه متوسط جامعه اسرائیل بودند. او خودش رو تریبون همه گروه‌ها از اسرائیلی‌ها می‌دونست. نخست وزیر جدید اسرائیل برخلاف بنت از صحبت درباره تشکیل کشور فلسطینی استقبال می‌کنه و این طرح رو برای امنیت اسرائیل ضروری می‌دونه. گفته میشه مواضع سیاسی یائیر لاپید در برابر ایران سرسختانه است و انتظار نمیره در دوران کاریش تغییری در این سیاست اتفاق بیفته. همچنان با مهری جاودانفر هستیم. با این برداشت آقای جاودانفر موافق هستید که سیاست‌های آقای نتانیاهو و آقای بنت رو او هم دنبال خواهد کرد یا فکر می‌کنید شاید از این دو نفر کمی میانه‌روتر باشه؟ نه فکر نکنم. آقای یائیر لاپید، ببینید آقای یائیر لاپید از یک خانواده داغ دیده هستن. ایشون پدر بزرگشون رو در هولوکاست از دست دادن و برای ایشون همین که جمهوری اسلامی ایران متاسفانه و برخلاف عرف ایرانی بودن هولوکاست رو مسخره میکنه و نمایش کاریکاتور را میندازه و بعد هولوکاست رو انکار میکنه. خب برای آقای لاپید مانند کسان دیگه در اسرائیل، جمهوری اسلامی ایران، نه مردم ایران بلکه حکومت جمهوری اسلامی، یک خطر بسیار جدی هستش که بایستی جلوی اون ایستاد و مقاومت کرد و آقای لاپید به نظر من حداقل با دکترین اختاپوس آقای بنت در روبرویی با تهدیدات جمهوری اسلامی ایران ادامه خواهد داد. ممنونم از شما مهری جاودانفر از تل‌آویو با ما. 12 گروه سیاسی با انتشار یک بیانیه از درخواست اخیر شاهزاده رضا پهلوی برای هماهنگی نیروهای مخالف جمهوری اسلامی حمایت کردند. حزب مشروطه ایران، شعب خارج از کشور جبهه ملی ایران و حزب پان ایرانیست از جمله مهمترین گروه‌هایی که نام اونها در این بیانیه ذکر شده. اونها در بیانیه‌شون گفتن که امروز بیش از هر زمان دیگری به کوشش فعالانه برای ایجاد هماهنگی در صفوف مخالفان حکومت اسلامی نیازه. شورای مدیریت گذار متشکل از برخی از گروه‌های مخالف حکومت ایران هم پیشتر با اعلام حفظ استقلال تشکیلاتی از خواست رضا پهلوی حمایت کرده بود. رضا پهلوی فرزند ارشد شاه سابق ایران 13 خرداد ماه خواستار ایجاد سازوکاری برای مدیریت و هماهنگی جنبش‌های اعتراضی و اعتصابات در ایران شد. بعد از سخنرانی او 6 سازمان سیاسی منتقد و مخالف جمهوری اسلامی، عمدتاً جمهوری‌خواه، سخنرانی ولیعهد پیشین ایران رو تلاش برای مصادره اعتراضات مردمی خونده بودند. شهریار آهی، تحلیلگر سیاسی، اینجا در استودیو با ماست. آقای آهی خیلی خوش آمدید به برنامه. خوشحالم که شما رو اینجا در استودیو و از نزدیک می‌بینم. چطور می‌بینید این 12 گروهی رو که اعلام همبستگی کردن؟ آیا به نظرتون تغییری مهم میتونه ایجاد بکنه از اینجا به بعد؟ کار مثبتی البته بوده. شخصیتایی که مورد احترام من هستن تو این سازمان‌ها هستن. میدونم سطح مشورتشون با هم دیگه معمولا در یه سطح بالایی هست و همینی که هم فکری میشه حول یک موضوع. یه نفر آمده یه حرفی زده که 4 تا تلویزیون مهم که ارتباطات خارجی خوبی دارن، ارتباطات داخلی با ایران خوب دارن، همه آمده و این رو موضوع اصلی بحث کردن، خودش ایجاد یه محوریتی. حالا هم داریم میبینیم که موافق و مخالف دارن راجع به صحبت میکنن. طبیعیه که مخالف هم هر صحبتی داره، ولی همینی که یک چیزی موضوع اصلی میشه گامی به پیشه. بخصوص اگر اون موضوع تأکید شاهزاده برش بوده این بود که توجه به اعتراضات مردم در داخل بکنه. به گونه ای دارن میگن بحثای تجریدی و انتزاعی لایتناهی چیزی نیست که واقعا مردم ایران اونقدر بهش علاقه داشته باشن.
به گونه‌ای دارن میگن به میزان اثرگذاری شما روی اون اعتراضات، کمک شما به اون تحولات در داخل هست که شما وزن پیدا میکنید. بنابراین یه جوری موضوعات اصلی صحبت‌های اپوزیسیون رو هم تغییر درش وجود آوردن که تغییر بسیار مثبتیه و امیدوارم که این موجب همگرایی بیشتری تو یه بحثی که دفعه پیشم با هم انجام دادیم، در دیدارهای خصوصی هم صحبتش شد و الزاماً انتزاعی هم نیست و بحث رهبری هست و شاهزاده رضا پهلوی در همین آخرین کنفرانس مطبوعاتیش به روشنی گفت من دنبال رهبری سیاسی نیستم. چطور باید این گروه‌هایی که با او اعلام همبستگی کردن و کسانی که طرفدار او هستن احتمالاً این رو دریافت بکنن که بالاخره یک رهبری سیاسی داره این شخص انجام میده یا فقط به عنوان یک رهبری که در دور ایستاده و نمیخواد نقش سیاسی بازی کنه باید با او برخورد کنیم؟ ما رهبری سیاسی داریم. رهبری سیاسی در بخش اختیاری سیاست مثل فعالیت‌هایی که هر شهروندی میتونه داشته باشه، بره بالاش صحبت بکنه به اون میزان که اثر داره میذاره روی افکار هموطنان خودش، رهبری سیاسی کرده. یه نوع دیگه رهبری سیاسی به مفهوم یه رول رسمی و فرمال در ساختار قانونی قدرت هست. شاهزاده میگویند که در اون دومی نه میخواهند نه قبول خواهند کرد، واقعا رولی نخواهند داشت، ولی در اون اولی مسلمه که ایشون دارن رهبری سیاسی میکنن، منکرش نمیشه. خب اگر قبول نمیکنن پیامش به تمام اون مشروطه خواهانی که به هر حال دنبال این هستن که حداقل در یک قانون اساسی که سکولار باشه و شاه هم فقط نقشی نمادین حداقل داشته باشه، به اونها پیامش هست؟ همچین نقشی رو اصلا برای خودش متصور هست؟ پیامشون اینه. شاهزاده موضع جالبی راجع به پادشاهی و جمهوری دارن. میگن من گرایش به یک نهادی که قدرت رو به ارث ببره ندارم. من گرایش به یه موضعی قدرتی که با رأی مردم اون قدرت حساب نکرده باشه ندارم. اما میگن بابا بیان بهترین مشروطه خواهان بیان بگن چه نوع پادشاهی رو پیشنهاد دارن، بهترین جمهوری خواه بکن، برای مردم تصمیم بگیرن. همینطوری بدون اینکه بدونیم راجع به چه پادشاهی چه جمهوری داریم صحبت میکنیم که خب واقعا نقدیه به اون کسی که میگه من جمهوری خواه هستم. آیا منظورتون اینه که هر جمهوری رو به هر پادشاهی ترجیح میدی؟ یعنی بشار الاسد رو به ملکه انگلیس ترجیح میدی؟ خب نه، پس بگیم چه پادشاهی چه جمهوری. بین دو مجهول آدم نمیتونه تصمیم بگیره. اینو کاملا متوجه هستم که پادشاهی هایی هستند که بسیار دموکراتیک تر است از بعضی جمهوری ها و برعکسش هم هست، ولی اینکه خود شاهزاده رضا پهلوی موضعش رو مشخص بکنه راهگشا است برای بسیاری از موافقان و مخالفانش. اینطور نیست وقتی بدونید که طرفتون دقیقاً کجا ایستاده و دنبال چه هست این موضوع رو روشن میکنه. به هر حال ایشون سوگند قانون اساسی خوردند که قرار هست ولیعهد ایران باشن، قرار است یعنی میخوام بگم که باید در یک مقطعی به نظر میاد که روشن بکنن که آیا بالاخره میخوان ادامه دار سلسله پهلوی باشن یا نه. ما شرایط شدیدی باش روبرو هستیم، واقعا هم قابل پیش بینی نیست. آنچه مسلمه اصرار ایشون اینه که هر تصمیمی هست مرجع نهایی یعنی آرای مساوی بدون تبعیض همه مردم ایران در یک مجلس مؤسسان این تصمیم رو بگیره. آنچه که خودشون میخوان بگن کاملا تصریح کرده، میخوان در موضعی باشن که با مردم ایران با هموطنانشون صحبت کنن، میخوان این تجربیاتی که ظرف 40 سال آموختن رو منتقل کنن، هر که خواست قبول کنه هر که نخواست قبول نکنه. این مقام حالا هر جوری میخواین بیان تعریفش بکنیم بیان تعریفش بکنیم، ولی اگه همین مقام موروثی بکنیم یعنی بگین فرزند شما به ارث میبره ایشون قبول نداره. اگه بگین همین مقام همون نظام موروثی سوگند خورده، ولی ببینین حاکمیت موروثی با پادشاهی مشروطه فرق داره. حاکمیت موروثی یعنی منبع حقانیت اون پادشاهی مردم هستند. اگر ما حاکمیت موروثی داشتیم رضا شاه قاصد بود، به چه حقی اومد سلطنت از احمدشاه گرفته بود؟ دست رای داد. بنابراین اونجا حاکمیت مردم رعایت شده بود. اینه که اون اصله برای ایشون. ولی به هر حال ایشون روشن کردن چی میخواد. هر مقامی هم هست باید مردم اهدا بکنن. اگه اون مقام قابل انتقال به صورت موروثی هم باشه یعنی بدون رأی مردم
بتونه صرفا به خاطر ارث منتقل بشه ایشون قبول نخواهد کرد. این رو روشن کرده. حالا در خلاقیت خودش اگه مجلس مؤسسان تصمیم بگیره که همچین رولی رو تحریک بکنه اون وقت ایشون قبول میکنه و الا خیر. خیلی خیلی ممنونم از شما شهریار راهی در این فرصت کوتاهی که داشتید در برنامه تشریف آوردید. سپاسگزارم. خب اجازه بدید بار دیگه برگردیم به خبر فوری که اول برنامه بهتون گفتم. کمی پیشتر از برنامه در سنای آمریکا سناتور جونی ارنست به خبرنگار ما آرش علایی گفته که به تازگی دریافته که ارتش ایالات متحده آمریکا از نفت ایران استفاده می‌کرده. این در حالیه که فروش نفت ایران تحت شدیدترین تحریم‌های آمریکاست. پاسخ سناتور ارنست به آرش علایی رو دوباره بشنوید. نفت خام از منابع ایرانی تامین میشه و از اونجا به پالایشگاه‌هایی در کره جنوبی و ژاپن برای تصفیه میره. این همون نفتیه که ارتش آمریکا ازش استفاده میکنه، درسته؟ شما کی از این مسئله خبردار شدید؟ بله، ما اخیراً متوجه شدیم و به همین دلیل این مسئله بخشی از قانون مجوز دفاع ملی بود. فکر میکنید چطوری میشه این رو متوقف کرد؟ ما باید منابع انرژی دیگه‌ای پیدا کنیم و این درخواستی که من مطرح کردم و در قانون مجوز دفاع ملی هم به تایید رسید. مسئله‌ای که وزارت دفاع رو ملزم میکنه تا در مورد امنیت منابع انرژی و سیاست‌های اون مطالعه بکنه و منابع انرژی دیگه‌ای رو پیدا بکنه. گفته میشه ایران میلیون‌ها بشکه نفت به چین میفروشه و چین اونها رو ذخیره میکنه. فکر میکنید آمریکا چجوری میتونه این اقدام رو متوقف کنه؟ من نمیدونم که میشه اون رو متوقف کرد، ولی قطعاً میتونیم راهی پیدا کنیم که چین رو تحت فشار قرار بدیم. اما این هم کار خیلی سختی خواهد بود چون مشخصاً ایران و چین راه خودشون رو دارن. ولی اون کاری که ما باید انجام بدیم اینه که منابع انرژی خودمون رو توسعه بدیم و فکر میکنم توی کنفرانس هم شنیدید این برای ما خیلی مهمه که در عرصه انرژی مستقل باشیم و ظرفیت‌های صادرات خودمون رو که در گذشته و قبل از اینکه رئیس جمهور بایدن روی کار بیاد خیلی زیاد بود دوباره تقویت کنیم. صحبت‌های جونی ارنست سناتور ایالت آیووا رو میشنیدید که کمی پیشتر با همکارم آرش علایی صحبت کرده بود. به گمانم اظهارات مهمی هست. همونطور که شنیدید سناتور جمهوری‌خواه آمریکا کمی پیشتر با آرش علایی از ایران اینترنشنال گفت تحقیقات جدید نشون میده که نفت عملیات ارتش آمریکا در آسیا به شکلی از ایران تامین شده و او گفته که نفت ایران در کشورهای مثل کره جنوبی و ژاپن پالایش شده و سپس به ارتش آمریکا فروخته شده. برای اینکه روشن بکنیم هیچ اشاره‌ای به اینکه نفت ایران مستقیما آرش غفوری رو دیدید ناگهان وارد تصویر شد ناگهانی به ایران فروخته شده باشه وجود نداشته مستقیما، اما از طریق احتمالاً ژاپن و کره جنوبی شرکت‌های واسطه خریداری رو انجام دادن و نفت به ماشین نظامی ایالات متحده آمریکا دست کم در آسیا رسیده. موضوع مهمی هست. در سایت ما iraniintel.com هم میتونید جزئیات بیشتری در مورد همین خبر دنبال کنید. و همونطور که نیمه از کله آرش غفوری رو دیدید امروز چهارشنبه است و اینجا در آمریکا نتایج انتخابات مقدماتی میان دوره‌ای در 5 ایالت از جمله اینجا در نزدیکی اینجا ویرجینیا، در جورجیا، در آلاباما و در خود واشنگتن دی سی اعلام شده. در آلاباما نامزد مورد حمایت ترامپ رقیب خودش رو شکست داده، هرچند در جورجیا نامزدهای مورد حمایت ترامپ اقبال خوبی نداشتن. آرش غفوری تحلیلگر سیاسی الان تمام قد اینجا در استودیو پیش ماست. جورجیا رو گفتی دیروز که حدس میزنی شاید خیلی توفیق نداشته باشه، همینطورم شد. آره اما خودم یه دفعه تصویر دیدم یه صفحه سیاه اومده گفتم این چیه، حتی توضیح خودم بودم. تبلیغ حضورت بود. ببین آره دیگه جورجیا واسه ترامپ خیلی با مهربون نبوده با آقای ترامپ. حالا میدونیم که انتخابات فرمانداری رو ایشون باخت و در انتخابات وزیر داخلی ایالت هم که دیروز هم توی کمیته 6 ژانویه صحبت کرد اونم باخت. ولی تو انتخابات راناف نه منطقه 6 نه منطقه 10 که آقای کولینز آقای جونز رو شکست داد. کولینز رو آقای برایان کمپ حمایت کرده بود فرماندار، آقای جونز رو که قبلا دموکرات بود آقای ترامپ که با فاصله بالا هم شکست خورد. تو منطقه 6 هم نامزد آقای ترامپ جک ایونز میبازه به مک‌کورمیک از طرف گروهی حمایت میشه بهش میگن کلاب فور گروث، یه ارگانیزیشنی هستن که طرفدار آزادی اقتصادی، دولت کوچیک، کم مالیات، حالا یه جوری چیزای دیدگاه لیبرتریانی هم بهشون میخوره. اونا اونطوریه. ولی خب اینها توی انتخابات سناتوری آلاباما از آقای چیز حمایت کردن دیگه، از آقای بروکس حمایت کردن. اونجا آقای ترامپ برنده میشه. ایشون هم یکی از کاندیدایی بود که یعنی از خانم کیتی مال کدوم ایالت بود؟ آلاباما.
اسمش کیتی بود. کیتی بریت. کیتی بریت. کیتی بریت میبره آقای موبروکس و موبروکس نماینده همین الان نماینده منطقه 5 آلاباما. یکی از کسایی بوده که کاکس فریدم، یکی از جمهوری خواه‌ترین و محافظه‌کارترین جمهوری خواهان مجلس نمایندگان از اونا تشکیل دادن، همین کاکس فریدم کاکس آزادی خواهان، کنفرانس آزادی خواهان. مایک لینا فکر کنم تو همونه. مایک توی یوتا که اون توی سناست، ولی اونم جزء همین کار. اونم اتفاقا کلاب پروگرس از همین آقای مایک هم حمایت کرده که یوتا انتخاباتش هفته دیگه است یا هفته بعدش. اون از اون رامپال تادیان که هفته قبل صحبت شد در موردش، از این حمایت کرده. خب اونجا بردن اینجا باختن، یه جای مشترک دارن. یه حسی دارم که هر جایی که رو محاسبه رفته از یه نامزدی ترامپ حمایت کرده برده، هر جایی که احساساتی بوده باخته. آره دیگه، میدونی بروکس اول حمایت کرده بود ازش، از خود ایشون فقط یه حرف زد، گفت که این ما انتخابات 2020 رو بذاریم کنار، ما دیگه نمیتونیم تغییرش بدیم، کاری بکنیم، بذاریمش کنار. سریع حمایتش از ایشون برداشت. ممنونم از تو. آرش غفوری اینجا در استودیو با ما مثل هر سه‌شنبه و چهارشنبه در مورد انتخابات مقدماتی میان دوره‌ای و به این ترتیب ما هم آرام آرام میرسیم به پایان 24 امشب. ممنون که این برنامه رو دنبال کردید. دوباره خبر اول برنامه رو تکرار میکنم. سناتور ارنست به آرش علی کمی پیشتر گفته که به نظر میرسه که ارتش آمریکا دست کم در عملیاتش در آسیا به شکلی غیر مستقیم نفت ایران رو خریداری کرده. این خبر رو داریم در وبسایت و تلویزیون ایران اینترنشنال دنبال میکنیم. برنامه‌های ما رو حتما در ساعت پیش رو دنبال بکنید. این برنامه رو با تصاویری زنده از شهر شارلوت در کارولینای شمالی به پایان میبریم.